ترسمت دست نگیرد به قیامت تسبیح. کتابی بر بند رختهایم آویخته، از کلیشه های ایرانی پرنده های طوسی مهاجر می چیند. رهبرانی سرخ در جین آبی. می ترسم مرواریدهای صدف دستهایش همان تسبیحی باشد که مردان خدا را پیچیده در عبای ریا به قیامت راه نبرد. و آن کرور کرور کتاب‌های بسته، پلک‌های خسته، فرش‌های زیر پا، آینه‌های بت جقه، اعدام‌های با طعم ریواز، تیری مزه‌هایم را ترش می کند. حالا که گوشه‌ای از پوستم را می لرزاند انگشت، گوشه‌ای از پوستم را می لرزاند چشم، گوشه‌ای از پوستم را می لرزاند لب، گوشه دیگر کلبه‌های فراموشی است. دیوانگی‌های خوشخنده، باغ مترسک‌های چوبین، لبخندهای تیغی داغ، بنفشه‌های آلبالویی چشم‌های بی‌نگاه، گیلاس‌های زرد شکنجه بر شیشه‌هایم کبود و مخمل پیراهنم که چتر نجاتی نشد لای این همه زمزمه‌های سبز. بر بند رختهایم کتابی آویخته، از مرده خنده‌هایم پرنده‌های سرخ مهاجر می‌چیند.